سوران یه ورسه یه پرچیز غلا پرچیز مثل یه غلا آنهانای ده یه از خود سر چیده و خود تو خوخریش دین تاریخی است. اما شش تماما شکل سور تمام بیور خوب از میزبین شکل سور تماما دیگر سوچ. حتی از قدیم سرام بود. از قدیم دیس گاود значит ارو اکاد سر پروی نرو مثلا پروی دیگه خوشک دیگر نچو مثلا دودت نانین خوش شده تا بچای مثلا نو بیک وقت مجبوری میچود یوغال دوازده ساله گندی میرگن دو اما برای ده گن وردین خوستگوری چه مثلا خیخی انطلاق سر پروی مثلا یت برای ده چیزی دو ارو ویفرو چیز اختنی کوچی رو پرواز دم سو پرواز سولا دیگه یتین خی اختلاف اما پرواز خی اختلاف تیم ویت ارو چیز وی روزیگی دولت نام فهم تو پرواز یت مثلا درو لودین رو کماش چیز که نام ارو یک دولت نام خدی گاب دادن کوین روزی و نستین روزی برای ده زن نفرین یت یا آرای نفرین یت خو وادن مثلا خو قد اتمن یه چیز مثلا شیرینی قد زوف یه مثلا درو قند بند زوفت و 1 کیلو 2 کیلو کلچاین چو یه کولا زوفتین خیاتین دولت نه خو بعدین ارو خو فکر لو درو ماش خویش کی نام ده ارو ماش پوت غلاس و تمرزیم از غلاس تا ماش خویش کی نام ده دی فرو چیز کی نام یک جو کی نام بعد کو تمروزی گه سنا تما د خروزی گه لوی و دولت نانین بعد یک بورا نلود دیگه نبوده دم شش میگون ساونه لوارو یک بورا اون تما یدی چون بعد چیت با یک دیگر فهمینا تامر دی باید گر نفهم ای وجه قشلو بودی وجه قشلو باید گر نفهم برای دی لو درو کماش پس خو قومیوت پیکسام خو قومیوت پیکسام خو بعد زیر تمر لوام بعدین توی دتا وی فردین خیز نونت نمک شو بعدین خود خاندوین خطویدین بعدی چند وقت مادی وی فرچو پیغام ده ارو فالو وقت پس ارو ماشام روزی تا فالو وقت رو خصوات چیزی اتمنین سوات چود خصوات این پیس خو بعدین یا ترو اختلاف تنین مسئولیت خو باید دی چیز باوین اختلاف تنین سر باید دی چیز باوین مثلاش یک کولای بودت ارو چیزی این بود ارو قنفیت پنفیت 2 کیلو بود شیرینی بودت یتین ترچی خو ارو چیزی این چو خو بعدین ارو خلیفه قت زوفت خلیفه دوهوچو اگر غل خلیفه تنه بود یه غلده اوده مین وو خو یه بادشوده یه دوهوی چو خو مثلا در حق دیف چو دوهو خو بعدین دیزستان جوف خو پروکتیز که دبدبانو که ننگزمت ارای نزیو بده ترای دام موسفیدین داده نوست از دم نخ از ووز نخ اتماد از بار نخ بعدین در وات اتمان از وام نخ نتین و یاد نختا اتماد از مام نخ نتین وات مال وی مات بی ارو تمایت کوچی جاتیت وات بالا ارو ماش هم دی جاتیت درو ماش خوی که زندگونه کنم زندگونه استم پیسم بعدین رو از جواب خیبر پس دستبت تمام خوی که زندگونه تمام پس سبت ماش هم خورزین دوش تمام بعدین یک دیار زیان دوستین انجوت استرخ مین اول بید استرخ مین بید استرخ مین بید چیز رو خوشبوی در خیلی استرخ نتما فهمید بو بعد استرخ مین بید خو بوی خوش شد خو بعدین واد دوست انجوت خو خلیفه دوستین انجوت یادگار دوستین انجوت خو قلقی لو خندویدین خطویدین بعد شد بعد اشترام بعد یک چند بعدیم یه مست بو یاد یک سول مثل شد یه چیز ناخوشه خشلو کنسانه شد مثلا سورین بده نگزم اما ناخوشه شد مثلا تا قدر دی مردم دست یک دیگر قدر چود ده ارو چیز نلاک چو سوری نلاک مثلا بعد یه چیز مثلا قشلو شد یا بعد یک سورین سور نگزم یک بورا سور ممکن نبود مثلا آدم قدر بود مثلا نچودیم ارو به سوری نلاک چود شش دیس گنه شش مثلا یه دن سوری نه غام دوین دیس گنه بود ارو بعدین دا وادین خصوات پیکس ارو پس خصوات پیکس خیلی سور نگزم بعدین دا ارو سوران دیگه قویدا بود ده بعدین پرواز سورت یک بود به خود چیز بی ارو به نوعی که مثلا شده چیز بود با وین چیز بود دیگه وام خو نوین سر وین وادین مثلا بود ارو نوجو مول کولا
نو جو کولایم بودت ضم یه میگیجیم بودت یه بچاکیم بودت ارو نو تفسین ارو چیزیم بود ارو روغنیم بود خو بعد شیرینه گفو قندت بچینیم بودت دیفینیم بودت ارو خاشی تر تگو مردمین ویفن یوش طلب کنینت پرو کدیس گنابود مثلا یوش تا دیفین بخوک درای کنیس مثلا ماشن که زوجین دوره تا چیز دوند مثلا که نو تفسینه تا نو جمعور کولا اگدی بود اتا ویفن شو یاسترم برنج وین خو از وی فرو چیز این خو چپوس از وی یک چیز ماش این نیست ماش خودران دیده دیتا بعد وین خو بعد سور سوات پیختی ارو سور سوات دیند بود ارو سور تا بعد کنی بعد سوات این پیخ خو بعد سوران تا سر پرو چیر کنی از طرف خونچه تا مثلا دیز گفته اکو خونچه تا وینتا رو سر پرو از چیز مثلا یه هفته بود خونچه نویز بود باز خو چیده ما نختین یا نویت سویا سود ووف روز بعد پرو از سور وات ریجو ماسین دو جاته ده یه ویت سویا سود یه چیز رو اوفت ویفته فرو ممکن نبود بعد از سور مثل که چیز یاست مثلا که پروسس یاست ده ارو بعد از سور مثل بود وا چیز ماکین ارو تریجو ماسی خچیدم وی بعد سور ده نگی بعد اتا بعد سور ووف روز پرو از چیز مثل ووف روز ارو بود تریجو ماسی خچیدم وی ویفته اوفت ما فرو چیز مثل خطرم مالی بعد یک روز شترو سور شتاب رخ قطعه تا اندازه خو بعد تارو یک ده خونچند تا و چیز ارشات بدین ارشات بدین خو بعد یه درو چیز وکال تارو چیز کنین ارو همچون چیز که خشرو کنین خو تاکین خو ارو چیز به من تا تاکین خو ارو خشرو تا بکنین خو ارو چیز همچون چیز تا برکنین ارو پنیزین تا برخشرویت خو بعد کنین باش کرد و جام سوی به طور قنفید کنین بوجا کنین یه چیز که بعد برنادین خو پسخوتا برنادین پسخوتا بود برنادین خو بعد اکو پسخوت دو پسخوتا یی وزی دستی از طرف چابی بعد مخصوص کرو من روش دین ار به جی وقت روش دین یا به توقیت تا روش کنین یعنی روش توقیت بود که روش معنی یعنی خوشه رو یه از طرف چیزی دا از طرف خونچه خیلی در چیز سرتروشونه تلویزیون مخصوص شهر سرتروشونه و هم تلویزیون ارو بعد دی چیز کنین خو تیاره تا بینین تر چیز ستو پس رو نوین ستو